درود. شما را دعوت می کنم به شنیدن یکی از غزلهای زیبای حافظ شیرازی. روز وصل دوستداران یاد باد، یاد باد آن روزگاران یاد باد. کامم از تلخی غم چون زهر گشت، بانگ نوش شادخواران یاد باد. گرچه یاران فارغند از یاد من، از من ایشان را هزاران یاد باد. مبتلا گشتم در این بند و بلا، کوشش آن حق گزاران یاد باد. گرچه صد رود است در چشمم مدام، زنده رود باغکاران یاد باد. راز حافظ بعد از این ناگفته ماند، ای دریغ آن رازداران یاد باد.